در حین ورود جوجه ها 24 ساعت اول حتما روشنایی رو در همون روز شما باید داشته باشید. سلام، امروز میخوام اقدامات لازم رو قبل از جوجه ریزی بلدرچین خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همونطور که میدونید جوجه های بلدرچین بسیار حساس هستند. قبل از اینکه جوجه های بلدرچین رو ما وارد فارم خودمون بکنیم حتما باید اقداماتی رو قبل از ورود جوجه ها انجام بدیم که بتونیم جوجه های سالمتری رو داشته باشیم. اولین اقدامی که لازمه که ما باید انجام بدیم بحث ارزیابی جوجه ها در همون فارمی که شما میخواید از اونجا خریداری خودتون رو انجام بدید. باید برید از نزدیک جوجه های خودتون رو تست کنید، از نظر بیماریزایی اونها رو مورد ارزیابی قرار بدید. حتما باید برگه های آزمایش مربوط به MS و MG رو در دستتون باشه و بتونید اینها رو در واقع از نظر بیماریزایی تست کنید، ببینید که خدای نکرد اینها بیمار نباشن که وارد فارم شما بشن. این یک نکته است. نکته دوم این که شما از مراکز و منابع معتبر جوجه های خودتون رو برید تهیه کنید. از هر جایی دوستان جوجه نخرید، از جاهایی که واقعا میدونید که مسئول فنی داره، بعد کارشناس فنی داره، دامپزشکان روش به هر حال عنایت دارن و مسائل مربوط به بلدرچین رو دارن اونجا پیگیری میکنن، تحت درمان هستن، تحت بررسی هستن، تحت تغذیه مناسب هستن. برید از همون جایی که به هر حال اطمینان بیشتری براتون هست برید از اونجا خریدهای خودتون رو انجام بدید. بعد از اینکه مطمئن شدید که جوجه های خودتون رو از مراکز و منابع معتبر خریدید و برگه های آزمایش هم دستتون هست، اقدامات زیر رو هم میتونید در رابطه با جوجه ها در سالن خودتون انجام بدید. اولا اینها باید در کارتون های 200 عددی بیاد، 200 قطعی بیاد. بیش از این تراکم به هیچ وجه مورد قبول نیست. حتما سعی کنن اونایی که ارسال میکنن بیش از 200 قطعه رو در کارتون ها اینها نذارن. مورد بعدی بحث دما و رطوبت هست. دوستان ببینید دمای لازم برای ورود جوجه ها حتما باید همون 37 درجه برای روز اول باشه. 37 درجه سانتیگراد به اضافه 65 الی 70 درصد الی 75 درصد رطوبت رو حتما در سالن خودتون برای هفته اول سعی کنید که اینها رو رعایت کنید. نکته دوم، قبل از ورود جوجه ها سعی کنید که گازدهی رو حتما انجام بدید. دوستان بحث بیوسکیوریتی برامون بسیار اهمیت داره، بحث حفاظت زیستی، بحث بهداشت برامون از اهمیت بسیار زیادی برخوردار هست. نحوه گازدهی به این صورت هست که 40 cc فرمالین رو شما با 20 گرم پرمنگانات برای 1 متر مربع حتما باید آماده کنید و سعی کنید که این دستورالعمل رو رعایت کنید و فرمالین رو روی پرمنگانات بریزید. یعنی وقتی که 1 متر مربع رو شما برای 40 cc و 20 گرم مشخص کردید، این رو به طوری باید شما انجام بدید که فرمالین روی پرمنگانات ریخته بشه. اگر برعکس این انجام بدید و پرمنگانات رو روی فرمالین بریزید حتما آتش خواهد گرفت و آتش زایی رو شما خواهید دید و مشکلاتی رو براتون به وجود خواهد آورد. سعی کنید این موارد رو دوستان در گازدهی رعایت کنن. نکته بعدی این هست که 72 ساعت قبل از این که شما جوجه ها را برید از منابع معتبر خریداری کنید و قراردادهای لازم رو با اون مراکز ببندید، حتما باید گازدهی رو شروع کنید و اون تاریخ ورود جوجه براتون مشخص باشه. گازدهی رو انجام بدید و 24 ساعت بعد از گازدهی شما باید فنها رو باز کنید تا فرمالین و پرمنگانات و گاز به بیرون در واقع انتقال پیدا کنه و محیط برای ورود جوجه ها مناسب باشه. اگر گاز در درون فارمتون و سالنتون باقی مونده باشه حتما ایجاد مسمومیت، ایجاد خفگی، ایجاد ریزش آب از چشمه‌های جوجه ها و
ممکنه تلفات هم در این زمینه بدید. مراقب این گازدهی و ضدعفونی از طریق فومیگاسیون و گازدهی هم دوستان باشند. در حین گازدهی سعی کنید که دوستان 2-3 درجه یعنی حدود 30 درجه شما دما رو داشته باشید به اضافه 70% رطوبت. این میزان در واقع به شما کمک میکنه هر نوع ویروس و باکتری که در داخل فارمتون باشه اینها از بین برن. این هم یک نکته است که دوستان سعی کنن این رو از نظر بیوسکیوریتی حتما رعایت کنن. تمامی اقلامی که از آبخوری گرفته تا دانخوری در حین گازدهی و در حین فومیگاسیون باید در داخل سالن باشن که اونها هم در واقع هر گونه باکتری و میکروبی که باشه باید حتما اینها هم در حین گازدهی از بین بره. هیچ نوع و هیچ گونه آلودگی از دوره‌های قبل، هیچ گونه کودی نباید در داخل سالن شما داشته باشید. اینم یک نکته است دوستان رعایت کنن. حتما با کاردک اینها رو جمع‌آوری کنن، شستشوی لازم رو انجام بدن، شعله افکنی رو انجام بدن که بتونن سالن تمیزتر و مرتبتری رو داشته باشن. در حین ورود جوجه ها 24 ساعت اول حتما روشنایی رو در همون روز شما باید داشته باشید. آبخوری ها و دانخوری ها را تنظیم کنید که بلافاصله بتونن از آب و دان در روز اول استفاده کنند. جوجه ها با توجه به اینکه مسیر طولانی ممکنه در واقع حمل و نقل بشن و مسیر طولانی رو طی کنن برای رسیدن به فارم شما، حتما باید اینها رو رعایت کنید تا بتونن با آب کافی و غذای کافی دسترسی لازم رو داشته باشن. در برخی از منابع ذکر شده که شما آب قند میتونید بدید، 3 تا 5% آب قند میتونید براشون بدید تا زرده اینها هم در واقع جذب بشه، بتونید در واقع جوجه های سالمتری رو داشته باشید. در حین بیماری و در حین واکسیناسیون دوستان سعی کنند که 2 درجه دمای سالن خودشون رو به بالا ببرن که مشکلاتی برای طیور خودشون و برای بلدرچین های خودشون به وجود نیاد. دوستان نکته بعد این هست که در هفته اول سعی کنید از مولتی ویتامین استفاده کنید، چون طیور استرس بیشتری دارن، استرس حمل و نقل دارن، استرس در واقع سر و صدا دارن، استرس ورود به فضای جدید رو دارن. سعی کنید از مولتی ویتامین استفاده کنید که بتونید اون جلوی استرس های لازم رو بگیرید. بعداً بلدرچین ها عادت میکنن به فضای جدید و به فارم جدیدتون و میتونید جیره های جدید رو برای بلدرچین ها تجویز کنید. در بعد و ورود جوجه ها میتونید از مادر مصنوعی هم استفاده کنید. مادرهای مصنوعی معمولاً حرارت خوبی دارن، میتونن همون 37 درجه سانتیگراد رو به اضافه 65 الی 70% رطوبت رو برای شما در واقع در فارمتون تأمین کنن. در هفته اول دوستان باید بحث آبدهی رو و افزایش رطوبت سالن رو حتما تأمین کنن و همون 65 الی 70% رطوبت رو برای فارم خودتون تأمین کنید. در هفته های بعد اینها یواش یواش کاهش پیدا میکنه و میتونید به 50% رطوبت این رو برسونید و از طرفی دما رو هم میتونید هر هفته 2 درجه سانتیگراد پایین بیارید. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر در رابطه با جوجه ریزی بلدرچین برای روزهای اول مطالبی رو داشتید یا سوالاتی رو داشتید که کامنت کنید، در اسرع وقت برامون بنویسید تا به سوالات شما عزیزان پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدار.